مورد بعدی استفاده از ضد عفونی کننده ها در شیردوشی هست. سلام، امروز میخوام در رابطه با دوشش گاوهای شیری نکاتی رو خدمت شما دوستان عزیز ارائه کنم. دوشیدن گاوهای شیری برامون اهمیت بسیار زیادی رو داره. در برخی از مواقع ما متوجه میشیم که با افت تولید مواجه هستیم. وقتی افت تولید شیرمون برامون محرز شد، به عنوان مثال ما امروز 1 تن دوشیدیم و فردا و پس فردا دیدیم که 100 کیلو از شیرمون کاهش پیدا کرده، متوجه میشیم که در مدیریت خودمون، در جیره خودمون و در بسیاری از مواردی که مربوط به خود دامدار میشه، مسئول فنی میشه، اینها رو باید ما رعایت کنیم. در رابطه با دوشش نکاتی هست که من این نکته ها رو خدمت عزیزان یادآور میشم. اگر چنانچه اینها یادآوری نشه و اینها گفته نشه و رعایت نشه، چه بسا مشکلاتی رو برای خود ما ایجاد میکنه و دچار خسارت‌های بسیار زیادی را در طول سال و در طول ماه و در دوره شیردوشی ما خواهیم شد. نکته اول در رابطه با دوشش این هست که دوستان آرامش لازم و آرامش کافی در شیردوشی رو داشته باشند و دامهای خودشون رو به آرامی وارد شیردوشی کنند. در بسیاری از جاها ما مشاهده کردیم که با چوب، با لگد، با سر و صدا دامهای خودشون رو وارد شیردوشی میکنن. اینها کلا اشتباه هست. دوستان سعی کنید که آرامش رو در حین شیردوشی حتما رعایت کنید. با فریاد، با سر و صدا استرس ایجاد میشه و این استرس باعث کاهش تولید و افت تولید در شیرواری میشه. ما اون پرزیستنسی یا تداوم شیردهی رو حتما باید به خاطر داشته باشیم. هر چقدر ما آرامش، هر چقدر ما جیره های مطلوبی داشته باشیم، هر چقدر ما بتونیم برای دامهای خودمون رفاه و آسایش رو در خود شیردوشی در داخل فارم ایجاد کنیم، به همون اندازه کیفیت شیرمون، میزان تولید شیرمون هم متناسباً بالا خواهد رفت. نکته بعدی در رابطه با استراحت دام در شیردوشی هست. دوستان 2 نکته رو من اینجا یادآوری میکنم خدمت عزیزان. نکته اول این هست که شما دامها رو به مدت طولانی در شیردوشی نگهداری میکنید و آرام آرام اینها رو میدوشید. اینها خسته میشن. برخی از دوستان میان در واقع از کنسانتره استفاده میکنند و یک جایگاهی رو برای اینها ایجاد کردن در حین شیردوشی که اینها بتونن از کنسانتره استفاده کنن. در برخی از منابع این رو غلط میدونن و چنین چیزی رو در واقع اشتباه میدونن و میگن که اگر از کنسانتره استفاده کنن بلافاصله بعد از شیردوشی اینها در واقع به فارم برمیگردن و اونجا استراحت میکنن و چون سر تیتها و سرپستانک ها باز هستن، میکروب ها از سرپستانک ها وارد پستان شده و مشکلاتی رو برای تیتها و اودرها به وجود میارن. و همین خاطر این 2 نکته هم خاطر شریف دوستان باشه. البته نظر بنده این هست که سعی کنید این شیردوشی رو طولانی تر نکنید. دامها خسته میشن و این خستگی باعث افت تولید در شیردوشی میشه. مورد بعدی استفاده از ضد عفونی کننده ها در شیردوشی هست. عزیزان ببینید ما 2 تا مورد هست. این 2 تا مورد رو در رابطه با شیردوشی و ضد عفونی حتما باید رعایت کنیم. یکی ورم پستان هست. ما میتونیم از طریق استریپ کاپ ما ورم پستان دامهای خودمون رو چک کنیم و یا از طریق دیپ کاپ یا ظرف هایی هستن که اینها تیتهای گاوهای شما رو ضد عفونی میکنن و این ضد عفونی زمانش نباید بیش از 30 ثانیه باشه. یعنی بیش از 30 ثانیه نباید تیتها و سرپستانک ها وارد محلول های ضد عفونی بشن. این رو دوستان به خاطر داشته باشن که این هم یک نوع در واقع مشکلاتی رو برای تیتها به وجود میاره. این در رابطه با سرپستانک ها و ضد عفونی کننده هاست. نکته بعدی ماساژ دادن پستان ها جهت آماده شدن برای دوشش است. ببینید تا زمانی که دامهای خودتون رو آماده برای شیردوشی نکنید، ممکنه اون شیری که مورد توجه شما هست اینها رو نتونید از دامتون بگیرید. دامها یک پتانسیل و ظرفیتی رو برای تولید شیر دارن. اگر بتونید از همه ظرفیت‌ها و پتانسیل دام برای دوشش استفاده کنید، این کار بسیار مطلوبی هست. به اینم بستگی داره که شما چگونه و به چه صورت با دامهای خودتون در حین شیردوشی
رفتار کنید. پس سعی کنید که با مایع معمولی، با آب معمولی اودرها و پستانها رو در واقع شستشو بدید و با حوله تمیز هم اونها رو پاک کنید. حوله ها معمولا برای هر دام یه دونه در نظر بگیرید. سعی کنید با یه دونه حوله تمامی دام های خودتون رو تمیز نکنید. این عمل باید بین 60 تا 90 ثانیه انجام بگیرید تا اکسیتوسین ترشح بشه. وقتی اکسیتوسین ترشح شد در واقع دام شما آماده شیردوشی هست. شما میتونید خرسنگی ها را وارد تیت ها بکنید. این هم یک موردی هست که دوستان این رو هم باید رعایت کنند. اما نکته بعدی خود در واقع کارگر هست. کارگران عزیز باید حتما دستهای خودشون رو موقع شیردوشی ضدعفونی کنند، دستهای خودشون رو بشورن که آلودگی از طریق کارگر وارد شیردوشی نشه و مشکلاتی رو برای دامها به وجود نیاره. چون هر چقدر ما در مورد ورم پستان صحبت کنیم، ورم پستان یک بیماری هست که در جلسات قبل در مورد این صحبت کردیم. مدت‌ها طول میکشه که دامدار متوجه بشه که دچار ورم پستان شده و خراش هایی که در بدنه خود پستان و در اودر هست، از این طریق هم آلودگی هایی وارد پستان میشه که اینها رو هم دوستان باید مد نظر داشته باشند. ما دو نوع در واقع هورمون داریم. این هورمون ها به دو صورت عمل میکنن. وقتی شما دام های خودتون رو برای شیردوشی آماده میکنید، دو تا هورمون در اینجا وظیفه خودشون رو انجام میدن. یکی هورمون پرولاکتین هست. این هورمون پرولاکتین تولید شیر رو در اودر بر عهده داره. دومین هورمون اکسیتوسین هست که ترشح شیر رو بر عهده داره. یعنی یکی تولید شیر و دیگری ترشح شیر. این دوتا وقتی همزمان شما رفتار متناسبی رو در جایگاه شیردوشی انجام میدید، میتونید ظرفیت بیشتری رو از دامهای خودتون بگیرید و در شیردوشی شیر بهتر و مناسبتری رو داشته باشید. دوستان اگر این نکات رو در شیردوشی رعایت کنند و خرسنگی ها و امکاناتی که برای شیردوشی شما لازم دارید اینها رو ضدعفونی کنند و رعایت کنند برخی مسائل، شما میتونید شیر بهتری بدوشید. شما شیر با کیفیت تری خواهید داشت و میتونید از پتانسیل و ظرفیت دامهای خودتون استفاده کنید. سعی کنید در شیردوشی فشار بیشتری روی پستان وارد نشه، یعنی به صورت خالی خرسنگی ها کار نکنند، چون ممکنه صدمات جبران ناپذیری رو به پستان وارد کنند. اینها مطالبی بود که سعی میکنیم دوستان اینها رو رعایت کنند. اگر رعایت کنند کیفیت شیر و میزان تولیدی شیر رو حتما بالا خواهند برد. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو با ما همراه بودید. ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. سیو و شیر و لایک یادتون نره. اگر سوالی در رابطه با دوشش داشتید حتما کامنت کنید تا در اسرع وقت به سوالات شما عزیزان پاسخ داده بشه. خیلی ممنون. خدا نگهدارتون.